قرقره رو بذارید داخلش. یک چرخشش الان جهت عقربه های ساعته. این صحنه ممکنه برای خیلی آشنا باشه، زمانی که یک پارچه کشی یا ریون رو میدوزین و بعد درس‌ها به محض کشیده شدن پاره میشه. امروز تمام نکاتی رو که باید رعایت بکنین تا دیگه این مشکل پیش نیاد و بتونین پارچه های کشی و ریون رو به راحتی بدوزین رو قراره توی این ویدیو بهتون آموزش بدم. سلام به کانال من، خیلی خوش اومدین. برای دیدن این نکات تا انتها همراه من باشید. برای اینکه وقتی یک پارچه کشی یا تریکو رو میدوزیم دوخت ما شکافته نشه یا دونه رد نکنه، باید یک سری از نکاتی رو که میگم رو رعایت بکنین. حالا ممکنه بسته به تنظیمات چرختون یا نوع کشش پارچتون شما یکی دو تا از این نکات رو رعایت بکنین، مشکلتون حل بشه، دوخت تمیزی داشته باشین. ممکنه هم نه، به خاطر کشش زیاد پارچتون، جنس پارچتون، مجبور باشین که بیشتر این نکاتی رو که در ادامه بهتون آموزش میدم رو رعایت بکنین. کشسانی پارچه ها با هم دیگه متفاوته. بعضی از پارچه ها کشسانی خیلی زیادی دارن مثل پارچه های ریون یا بعضی از پارچه های تریکو، برای همین باید نکات بیشتری توی اونها رعایت بشه. اولین نکته رو که باید رعایت بکنیم اینه که از سوزن مناسب استفاده کنیم. مناسب ترین سوزنی که برای پارچه های کشی و ریون شما میتونید استفاده کنید سوزن شماره 11 یا سوزن سرآبی توی چرخ‌های خونگیه. ببینید این سوزن سرآبیه، سرش آبیه یا سرسوختن بهش میگن، که برای چرخ‌های خونگی استفاده میشه و اینم سوزن شماره 11 یا 75 که برای چرخ‌های راستدوز استفاده میشه. حالا بعضی از افراد میگن ریزتر از این هم هست، یعنی سوزن شماره 9 هم هست. من تا حالا ندیدم، ولی خب اگر که گیرتون اومد سوزن شماره 9، خب دیگه اون سوزن مناسب ترین سوزن میشه برای پارچه های کشی و پارچه های ریون. هرچی که شماره سوزن پایین تر باشه دوخت شما دوخت تمیزتری میشه. نکته بعدی که باید رعایت کنیم و این نکته خیلی مهمیه و شما سعی کنین که توی پارچه هایی که حساسن مثل پارچه های کشی و یا پارچه های حریر این نکته رو رعایت کنین. هر وقت میخواید دوختتون رو انجام بدین، یک لباس جدید بدوزین، سوزنتون رو عوض بکنین، سوزن نو استفاده بکنین. ببینین این سوزن الان سالمه، سوزنیه که کج نشده، سوزنیه که آسیب ندیده، ولی بر اثر استفاده، مخصوصا زمانایی که ما سوزن ترگرد به پارچمون میزنیم، این سوزن از روی اون سوزن ترگردار رد میشه، سر این سوزن ساییده میشه و حالت گرد مانند پیدا میکنه. این سوزن دوخت خوبی به شما نمیده. در ظاهر سوزن تمیزیه، سوزن سالمیه، ولی در نهایت دوخت خوبی رو به شما نمیده. بعد شما میگید من تمام نکات دوخت رو رعایت کردم، تمام موارد رعایت کردم، چرا اون دوخت دلخواهم رو ندارم؟ پس حواستون باشه، سعی کنید سوزن هاتون رو نذارید دیگه به مرحله شکستن برسه بعد عوضش کنید. حالا برای یک کارهایی که مثلا حالا یک لباسی یا یک مثلا سرویس آشپزخونه‌ای که نیازی نیست آنچنان ظرافتی توی دوختتون داشته باشین، میتونین اون سوزن‌ها رو استفاده کنین. ولی برای لباس‌هایی که یک مقدار دوختشون حساس تره، سوزنتون رو حتما سوزن نو بذارید. نکته بعدی استفاده از پایه پلاستیکیه. ببینید این پایه پلاستیکی رو شما اگر دقت کرده باشین، من همیشه از این پایه استفاده میکنم. این پایه به خاطر این قسمت تفلونی که زیر کار داره نمیذاره که این پایه روی پارچه سر بخوره، یک حالت استکاک ایجاد میکنه، کمک میکنه که دوخت بهتری داشته باشم. این پایه های پلاستیکی یا تفلون رو شما میتونین از خرازی ها برای چرخهای راست دوز و حالا یک نوع دیگرش رو برای چرخهای خونگی استفاده کنیم. خب حالا اگر ما این پایه رو نداشتیم باید چه کار بکنیم؟ شما اگه این پایه رو نداشته باشین، پایه های معمولی خودتون رو میتونید بهش چسب بچسبونید. ببین الان این پایه معمولی چرخ من هست، فرق نمیکنه از چه چرخی استفاده میکنیم، پایه معمولیش رو این قسمت زیر رو 2 لایه 3 لایه چسب شیشه‌ای یا چسب کاغذی بچسبونید. اگر کاغذی باشه خب خیلی بهتره، ولی خب اگر که چسب کاغذی هم ندارین هیچ مسئله نیست. از همین چسبای شیشه‌ای که توی خونه ها هستن، چسب پولم بهشون میگن، از اینا استفاده کنید. شما این رو 2-3 بار چسب بزنید زیرش رو. خب من این رو 4 بار چسبوندم، نیازی نیست که اینجا رو هم شما خالی بکنید دیگه، خودش وقتی سوزن قرار بگیره خالی میشه. پس الان این پایه مناسبه که شما بخواین
برای دوخت پارچه های کشی ازش استفاده بکنید. خب حالا یه نکته دیگه ای که شما باید رعایت بکنید، این نکته رو که الان بهتون میگم رو سعی کنین همیشه، نه فقط برای پارچه های کشی یا ریون، برای تمام پارچه هاتون، برای تمام دوختاتون این کار رو انجام بدین. ببینید نخ‌هایی که ما استفاده میکنیم این نخ‌ها پرز دارن و نخ‌های آهارداری هستن. تمام قرقره ها، چه دوک کوچیک باشه چه دوک‌های بزرگ به این صورت باشه فرقی نمیکنه، اینا نخ‌های آهاردار هستن. همین خشکی و آهار بودنش باعث میشه که دوخت شما دوخت خوب و مرتبی نباشه. باعث میشه بعضی وقتا انقدر که این نخ‌ها خشک هستن شما لباستون رو میدوزین، بعد از یک بار شستن میبینین که محل دوخت لباستون اون قسمت هایی که دوختین جمع شده. این به خاطر اینکه آهار نخ رو ما نگرفتیم. همیشه موقعی که یک قرقره رو میخرین این رو آب بندازین، آب بزنید، مثل پارچه ها، مثل لایه حریرها. خیلی ساده، یه لیوان آب، قرقره رو بذارید داخلش، یک وسیله بذارین که سنگین باشه، این قرقره چون اینجوری روی آب نایسته، یه وسیله سنگین مثل یک قاشق حالا یا یک وزنه ای رو بذارید و این قرقره توی آب بمونه 20 دقیقه نیم ساعت توی آب بمونه. بعد که مون این رو درش بیارید بذارید یه گوشه، خیلی هم زود خشک میشه. حالا اگر با رطوبت هم توی چرختون بزنید، البته نه اینقدر خیس، بذارید یه حدود 10 دقیقه بیرون تا یک مقدار آبش کشیده بشه. حالا اگر یک مقدار رطوبت هم داشت توی چرخ گذاشتین هیچ مشکلی ایجاد نمیکنه. این آب زدن قرقره علاوه بر این که آهار نختون رو میگیره، اگر که نخ شما قراره که بعداً موقعی که لباس رو شستین رنگ پس بده، همین الان رنگی که قراره پس بده رو پس میده و بعد دیگه به لباستون آسیب نمیزنه. نکته مهم دیگه ای که موقع دوختن پارچه های کشی باید رعایت بکنین و نکته خیلی مهمیه اینه که شما ماسورتون رو از نخهای ترویرا یا نخهای سردوز پر بکنین. این نخها به صورت قرقره و به صورت دوک‌های بزرگ توی رنگ‌های مختلف توی بازار هستن. شما حتما باید نخ ماسورتون رو از نخ ترویرا پر بکنید، چون این نخها حالت کشسانی دارن. دلیل شکافته شدن دوخت پارچه های کشی اینه که پارچه کش میاد، نخ کش نمیاد. وقتی که شما دوختتون رو انجام دادین، پارچه توی تن، لباس توی تن کشیده میشه، این نخ کشیده نمیشه. پس این نخ ترویرا کمک میکنه که اون کشسانی تا یک مقداری کنترل بشه، ولی نخ رو همون نخ معمولی باشه. نخی که نخ کشی میکنین توی چرختون نخ معمولی، ولی نخ زیر نخ ترویرا باید باشه. حالا من این ماسوره رو نخ کردم، میخوام ماسوره رو توی ماکو بذارم. این نکته‌ای که میخوام بهتون بگم رو برای تمام دوختاتون باید رعایت بکنین. فرقی نمیکنه که شما پارچه کشی میخواید بدوزید یا یک پارچه معمولی میخواید بدوزید. زمانی که میخواید ماسوره رو توی ماکو بذارین باید به این نکته توجه کنین. من الان ماسوره رو میذارم توی ماکو، نخش رو جا میندازم، حالا میچرخونمش. ببینید چه اتفاقی داره میفته. داره ماسوره خلاف جهت عقربه های ساعت میچرخه. این باعث میشه که توی دوختای توی سرعت های بالا نخ من پاره بشه. بعد شما میبینید دارین دوخت انجام میدین، یه مقدار سرعتتون میره بالا، سرعت دوختتون نخ هی پاره میشه. این به دلیل اینه که ماسوره داره بر خلاف جهت عقربه های ساعت میچرخه. شما باید این رو در بیارید به این صورت. دوباره این رو جا میندازم. حالا ببینید چرخشش رو. چرخشش الان جهت عقربه های ساعته، داره به جهت عقربه های ساعت میچرخه و این طرز درسته قرار دادن ماسوره توی ماکوه. ببینین همه چرخ ها ماکوی جدا ندارن. چرخهایی که ماکوی جدا دارن باید ماسوره در جهت عقربه های ساعت بچرخه. اما یه سری چرخ ها هستن ماکوشون داخل خود چرخه، مثل یه سری از چرخ های ژانومه که این قسمت یه محفظه‌ای داره، ماسوره توی اون محفظه قرار میگیره. دیگه یک همچین چیزی به اسم ماکو ندارن. ببینین این رو دیگه ندارن. ماکو سواره و خودکار روی خود چرخ. توی اون چرخ‌ها برعکسه. توی اون چرخ‌ها شما باید ماسورتون رو جوری بذارید که خلاف جهت عقربه های ساعت بچرخه. پس توی ماکوهای جدا هم جهته با عقربه های ساعت، توی ماکوهای سرخود خلاف جهت عقربه های ساعت
ماسورتون باید بچرخه. نکته دیگه ای که بهتره رعایت بکنید اینه که درجه دوختتون رو موقع دوخت پارچه‌های کشی کمتر بکنین. اگر که در حالت عادی دوختاتون رو با درجه 2.5 یا 3 انجام میدین، الان درجه رو روی 2 یا 1.5 بذارین. دوخت که کمتر بشه، فاصله بین دوختا که کمتر بشه، دوختتون راحت‌تر و تمیزتر میشه. توی چرخ‌های صنعتی این قسمت بالا، این قسمت یک پیچ هست که به کمک این پیچ میتونیم فشار پایه رو بیشتر یا کمتر بکنیم. این پیچ رو شما بچرخونین جوری که فشار پایه بیشتر بشه. ببینید به چه صورت. ببینید الان اینجا این پایه این قسمت قرار داره. هر چقدر که بره بالاتر شما این خطای بیشتری رو ببینید، فشار کمتر میشه. هر چقدر بیاد پایین تر، من این رو پیچ بدم بیاد پایین تر، فشار بیشتری روی پایه ایجاد میشه. شما برای پارچه های کشی این فشار پایه رو هر چقدر که بیشتر بکنید، تماس پایه با پارچه‌تون بیشتر میشه، پارچه رو توی خودش قفل میکنه و دیگه نمیذاره پارچه زیاد تکون بخوره و دونه جا بندازه. توی چرخ‌های راست دوز و توی چرخ‌های سینگر قدیمی، چرخ‌های مشکی، این پیچ اون بالا قرار داره، میتونید فشار پایه‌تون رو با اون پیچ تنظیم بکنید. تمام نکاتی که تا الان گفتم مربوط میشه به اقدامات قبل از دوخت. خب یک سری نکات رو هم باید هنگام دوخت رعایت بکنیم. من از همین پایه که چسب زدم استفاده میکنم که شما کاربردش رو هم ببینید. خب اولین اقدامی که موقع دوخت انجام میدم اینه که از 2 تیکه کاغذ استفاده میکنم. 2 تا نوار کاغذی، حالا به پهنای 5 سانتی متر، 4 سانتی متر، هر چقدر که خواستین، از روزنامه، کاغذ واتله، هر چی که خواستین شما آماده میکنین. این کاغذ ها رو از قبل ببرین. موقعی که میخواین پارچه رو بذارین زیر پایه، اول کاغذ رو بذارید، بعد این درزی که میخواین بدوزین رو بذارید، بعد دوباره یک کاغذ دیگه روش بذارید. حالا شروع میکنم به دوخت. حتما موقع دوخت باید شما یک مقدار پارچه‌تون رو بکشید. ببینید من یک مقدار پارچه رو میکشم. این کششه باعث میشه که وقتی که لباس توی تن رفت، وقتی کشیده شد، چون الان لباستون رو دارین در حالت کشیده میدوزین، دیگه کشش توی تن باعث آسیب زدن به دوختتون نمیشه. پس حتما پارچه رو میکشم و شروع به دوخت میکنم. خب حالا این کاغذها رو خیلی راحت در میارم. ببینید من هر چقدر که بکشم این درز شکافته نمیشه. این تریکویی که من استفاده کردم کشسانی خیلی زیادی داشت و اگر میخواستم از این تکنیک ها استفاده نکنم به سرعت دوختش شکافته میشد. ولی ببینید نه دونه جا انداخته، تمام دوخت ها یک دستن و نه درزی شکافته شده. خب حالا ممکنه شما بگین من دوست ندارم این تکه های کاغذ اصلا روی کارم دیده بشه، چون اگر بخوام اینها رو کامل در بیارم ممکنه به دوختم آسیب بزنه. میتونید به جای کاغذ از یک تیکه پارچه متقال استفاده کنید. یک تیکه پارچه متقال رو که رنگش مناسب باشه با رنگ پارچه‌تون. الان من رنگ متضاد استفاده کردم که شما بهتر ببینید. فرض کنید من میخوام این قسمت رو بدوزم. خب من اون درز قبلی رو قیچی کردم که دیگه نیازش نداشتیم. حالا این رو میذارم اینجا. حالا شروع میکنم به دوختن. ببینید موقعی که از این تکنیک استفاده کردم پارچه زیری رو اصلا نمیکشم. هر دوتا رو با هم دیگه میذارم و میدوزم. این پارچه رویی که از جنس متقاله کشش پارچه زیری رو میگیره. ببینید دوخت رو چقدر تمیز و یک دست. قسمت پشت هم همینطور، نه دونه جا انداخته نه مشکلی ایجاد کرده. شما این تکنیک رو به نظر من از بقیه تکنیک ها تکنیک بهتریه. میتونید توی قسمت های درز سرشونه مخصوصا که خیلی کشزانی داره اون قسمت، چون خود پارچه کش میاد. درز سرشونه هم توی اریب پارچه است.
از این تکنیک استفاده کنید. یه نوارهای باریکی توی خرازی ها هستن، از اون نوارهای کتون هم میتونین اگر دوست داشتین استفاده کنین که هم زیباست، هم یک حالت تمیزی خیلی زیادی به داخل لباستون میده، همین که خب دیگه دوختتون دوخت بی نقصی میشه. خب تکنیک بعدی که میخوام ازش استفاده کنم برای دوخت، شما میتونید اون درزی رو که میخواید بدوزید، مخصوصا توی قسمت‌های زیر بغل و قسمت فاق که باید دوختتون خیلی دوخت محکمی باشه، بیاین اون قسمت رو اگر نخواستین از این تکنیک استفاده کنید، بیایید و یک تیکه لایی بچسبونید، حالا یا لایه حریر یا لایه کاغذی بچسبونید. حالا من این درز رو میرم لایی میچسبونم یک سمتش رو. ببینید من الان این دوتا درز رو میخوام بدوزم، میرم یک سمتش رو لایی میچسبونم و میام دوختش رو انجام میدم. نتیجه رو با هم ببینید. من یک سمت درز رو لایی چسبوندم، حالا این مسیر رو میدوزم. ببینید وقتی لایی چسبوندم دیگه کشسانی از بین میره. ببینید نتیجه رو چقدر تمیز، هم قسمت جلو و هم قسمت پشت کار و درز شما به همین راحتی دوخته شد. شما میتونید هم لایه کاغذی بچسبونید و هم لایه پرشین یا لایه حریر بچسبونید که کشسانیش از بین بره. یه تکنیک دیگه که مخصوص چرخهای خونگیه، شما میتونید به جای دوخت ساده از دوخت زیگزاگ برای دوختتون استفاده کنید. درجه دوختتون رو بذارین روی زیگزاگ و زیگزاگ بدوزین. البته من خودم اون روش رو زیاد نمیپسندم، به خاطر اینکه باز دوخت زیگزاگ یک فاصله هایی توی دوختتون ایجاد میکنه. من خودم این روش لایی و روش پارچه رو بیشتر از بقیه روش ها استفاده میکنم و خب نتیجه خیلی خوبی هم گرفتم. توی آموزش های بعدی قصد دارم که دوخت یک بادی با پارچه کشی رو بهتون آموزش بدم که ببینین به کار بردن این تکنیک های دوختی توی نمونه واقعی چقدر نتیجه کار رو زیباتر و بی‌نقص‌تر میکنه. البته که شما باید قبل از اون بلد باشین الگوی اساس پارچه های کشی رو رسم کنین. توی ویدیوی بالا من بهتون این آموزش رو دادم، ویدیو رو حتما ببینید.